اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. موضوع بحث ما سلوک اجتماعی بود. ابتداءً در جلسات آغازین در مورد خود سلوک برخی از توضیحات را عرضه داشتیم و گفتیم که تا سلوک گفته میشه یک نوع سیر انسان در باطن خودش به سمت حضرت حق هست و یک نوع ارتباط قلبی و باطنی با عوالم بالاتر هست و در واقع باید دست از تعشقات و تعلقات برداره و این تعشقات درون رو مهار کنه تا بتونه این سیر رو داشته باشه، به کمال انسانی الهیش برسه که همان جنت ذات و جنت صفات هست. و عرض کردیم یک نوع زیست موحدانه را، مؤمنانه موحدانه را رقم میزنه این سبک سلوک. یعنی تا سلوک رو آدم به عنوان یک دغدغه در زندگیش میاره، زیست مؤمنانه موحدانه را رقم میزنه. ما برخی از زندگی ها رو داریم، رفتارهای در زندگی رو داریم مؤمنانه هست اما لزوما موحدانه نیست. ولی تا مسئله سلوک گفته میشه همه چیز فضای توحیدی پیدا میکنه. لذا مؤمنانه ایمان تا میگید یعنی ایمان به خدا، بله در جای خودش باید بحث کرد. خب ایمان به خدا، ما خیلی ها رو داریم ایمان به خدا دارن ولی تمام همتشون رسیدن مثلا به بهشت. خیلی هم خوبه کسی همینقدر را انجام بتونه بده، خیلی کار کرده، بالاخره راه سعادت رو طی کرده. ولی این چیزیه، اما اونی که میگه من دغدغه‌ام خداست چیز دیگری. بیان امام صادق رو قبلا عرضه داشتیم در این زمینه که چطور فرق است بین عبادت عارفانه و عبادت بر اساس اینکه من به بهشت برسم یا از جهنم رهایی پیدا کنم. اونها هم عبادت، ازشون هم پذیرفته میشه، به سعادت خودش میرسه، سعادت نسبی. ولی سعادت نهایی مال توحید، این به هر کسی داده نمیشه. این همون نیست که ما تو قرآن ازش تعبیر میکنیم عده‌ای اصحاب یمینن، عده‌ای مقربینن. یعنی همه که مقرب نمیتونن بشن، مقربین نمیشن. در مسیر حتی مقربین بودن برای خودش یک منطقی داره که این منطق همین زیست موحدانه است. اما کسی میتونه جزو اصحاب یمین باشه، شما این سوره واقعه رو بنگرید، اصحاب یمین باشه، ولی فرق است بین اصحاب یمین و مقربین. به این اندیشه دارم اشاره میکنم. در فرهنگ قرآنی فراوانه. حالا یکی دو تا رو نمونه میگیم، قبلا گفتیم اینا رو. خواستم اینو بگم، زیست مؤمنانه موحدانه رو رقم میزنه و این زیست مؤمنانه موحدانه فرق داره با صرف ایمان مراحل آغازی، فرق داره. و این کارش چیه؟ دغدغه های باطنی قلبی فراوان باید پیدا کنه. اون تعبیری که آوردیم چند بارم گفتیم، مؤمن به تعبیر امام صادق علیه السلام دو چشم در بیرون داره، دو چشم در درون هم داشته باشه، به درونش هم نگاه کنه، درون رو هم پاک کنه، درون رو هم اصلاح کنه. خب این مسئله رو میگن سلوک و تعشقات رو باید از درون بردار. بله، سیریست از درون، در حقیقت در درون دم به دم داره جلو میره، قوی و قوی تر میشه تا حضرت حق براش جلوه کنه. که ما عرض کردیم حتی اون قدم اولی که برمیداریم خیلی مختلفه. قدم اول که همینقدر که انسان بیاد چیکار کنه، این دغدغه توحیدی رو داشته باشه، هنوز نه شهودی باشه نه اون مراحل عالی باشه، همین اولش خود این خیلیه. یعنی تا جوان به اینجا میرسه سنخش با دیگران فرق میکنه. منظورم این نیست که یعنی احساس کنه تافته جدا بافته است، نوع رفتارش، نوع کارش فرق میکنه. و الا
هر کسی که تو اینجا میاد خضوعش بیش از همه باید بشه، باید سبک دیگری، همون زیست موحدانه شکل دیگری او رو رقم میزن. و گاهی بنده دیدم، حالا چون پیش اومد دارم میگم تو پرانتز، گاهی دیدم بعضی ها رو یه حرف مختصر تحقیرآمیزی گاهی از دهنش در آمده نسبت به یک بنده خدایی، چقدر باید زجه و لابه کنه که خدای من بد کردم نسبت به بنده تو. اینجوریه، یعنی اصلا نمیشه آدم کسی بیاد تو این مسیر بخواد برخورد کنه اما برخی از مسائل رعایت نکن بعد بگه من به توحید میرسم. خواستم بگم تافته جدا بافته نیستن، بلکه خضوعشون بیشتره، به اصطلاح بنده ترند اینجوری. خب بگذارین این اندیشه سلوک. خب این اندیشه سلوک رو گفتیم حالا سوال ما در مورد اینه که این سلوک اگر بخواد اجتماعی باشه میشود، چون شما میگید باید دغدغه باطن داشته باشه، توجه به درون باشه، باید مسیر باطنی رو طی کنه، این رو میگید. خب اگر اینه معمولا تو جامعه بودن و در ظاهر بودن و در بین مردم بودن این که منافیه با کارهای درونی و باطنی است که برخی هم میگن آقا ما باید یه گوشه بشینیم تا کارمون درست بشه، باید یه گوشه. این بیان رو بعضیا میکنن. ما عرض کردیم این سوال وقتی مطرح شد خواستیم اینو بگیم دین چه میگوید در این زمینه. دین هم دعوت به عرفان میکنه که اون باطن دین، عمق دین دعوت به عرفانه، توضیح دادیم قبلا هم گفتیم. کنارش عرفانی رو که عرضه میکنه عرفان اجتماعی است. گفتیم کف کار چیه؟ عرفان با اقدام اجتماعی و حضور در جامعه سازگار. ولی سقف کار چیه؟ اصلا دین آمده که عرفان رو به شکل اجتماعی ببنده، اصلا هویت عرفانش رو اجتماعی بسته. این که بعد باید بهش برسیم و بپردازیم تو بحثا. خب چون این مسئله ای که شما به عنوان سلوک اجتماعی دینی مطرح میکنید مبانیش چیه؟ در جلسات قبل 3 مبنا رو گفتیم که در بخش عمل بود. یه مبنا این بود که اساساً حتی تشریعاتی که قرار شده برای اینسو باشه، برای جامعه باشه، برای سامان دادن دنیا باشه، حتی برای این هست، باز دین جوری کرده که مشحون و لبریز کرده از توحید. توضیح دادم دیگه نمیگم. این یک مبنا. مبنای دومی که عرض کردیم گفتیم اساساً حقیقت اصلی دیانت، حقیقت اصلی که دین دعوت میکنه صراط مستقیمه و حقیقت صراط مستقیم بندگیه. اون بندگی ناب در واقع بندگی حقیقی است که دین میخواد. اون بندگی ناب گفتیم چون این چیزی هیچ معناش این نیست که آدم باید بندگی کنه فقط تو خانه باید بندگی کنه یا توی پستو باید بندگی کنه. در تمام صحنه‌های مربوط به زندگیش باید بنده باشه. این اندیشه دینی هویت بندگیه که دین میگه هیچ قیدی نمیخوره، همه جا رو میگیره. یعنی در صحنه اجتماع هم باید آدم بندگی ناب توحیدی داشته باشه که انشالله باز بعدها مفصلش رو عرض خواهم کرد. فقط این مبنا رو گفتیم. 2 مبنای سومی هم گفتیم در واقع کمک کننده است به اون 2 ضلعی که گفتیم مجموعاً میشه یک به اصطلاح مثلث کامل. و اون چیه؟ اندیشه روح عمل بود که روح عمل خیلی مهمه و روح عمل هست که به اصطلاح باعث میشه یک عمل بالا میره یا پایین میاد. روح عمل هست که هویت عمل رو مشخص میکنه و روح عمل اگر این باشه، این عملی که به ما گفته دین، همه جا اون اعمالی که دین گفته چه اجتماعی چه فردی هر کدوم انجام میدیم روح عملش توحیدی باشه، راه سلوک رو داره طی میکنه. اینو گفتیم، این 3 تا رو گفتیم، این شد یک ضلع مثلث. حالا الان میخوام به بنیادهای نظریش بپردازم. همینایی که میگفتیم تو لابلاش بنیادهای نظری بود دیگه، اشاره نمیکردیم و نمیخواستیم روش بیستیم، روی همون فضای عملیش تکیه کردیم که اونس بگیریم بتونم این مرحله بعد رو مطرح کنم. خب شما میگید بنیادهای اندیشه سلوک اجتماعی دین این 3 تا هست، کنار چیزهای دیگه هست. بله، دسته ای از امور دیگه هست که نظریه، یعنی در فضای عمل نیست، بیشتر تو فضای عقائدیه، تو فضای هستی شناسانه و انسان شناسانه از این دسته، این سبک.
که الان میخوام به برخی از اینها اشاره کنم. اولی که میخوام مطرح کنم، لذا 3 بنیاد گفتیم، الان میشه بنیاد 4م یا مبنای 4م اندیشه سلوک اجتماعی دین. 3 مبنای اول عملی بود، الان میخوام از این بعد به نظری ها بپردازم. یکی از مهمترین اندیشه هایی که وجود داره اندیشه توحیده که کلن اصل و اساس دینه. اندیشه توحید به تعبیر علامه طباطبایی مرکز ثقل همه دینه. ایشون اینجوری تعبیر میکنه: عقاید و اخلاقی که دین رقم میزنه حول عقاید سامان یافته و تمام عقاید دینی حول توحید سامان یافته. این بیان علامه طباطبایی است، در المیزان در جای دیگه این رو توضیح داده. این خیلی بحثای اجتهادی سنگین علامه به اینجاها کشونده، یعنی هر کسی توان اینجور نتیجه گیری ها رو نداره. علامه طباطبایی اون قوتی که داره این کار کرده. چیکار کرده؟ تمام اون چیزی که به اسم احکام و اخلاق است همه رو باید تو عقاید دینی دریافت. یعنی عقاید دینی خود کشونده خود رو به صورت اخلاق دینی و احکام دینی در آورده. یک، خود عقاید در بین عقاید که شما نگاه میکنید مرکز ثقل توحید، یعنی توحیدی که خود رو معاد میکنه در میاره، توحیدی که خودش رو به شکل نبوت و به اصطلاح امامت نشان میده و از این دست مسائل، توحیدی که خود رو در ملائکه جلوه میده و همین جور دیگه همه بحثا. یعنی اون عقایدی که ما میشناسیم حول محور توحیده. و هر کی هم فکر میکنم این رو دیگه فکر میکنم همه متوجه، هر کی به قرآن رجوع کنه بیشترین و محوری ترین اندیشه‌ای که در قرآن آمده توحیده. آیاتی که داره در این سو صحبت میکنه آخرش با اسماء الله تمام میشه، یعنی همش میبینید ختم به خدا میشه. نگاه کنید خودش معنا داره. کسی با متون دینی ما گره بخوره میتونه بفهمه در قرآن که به شکل واضحی وجود داره. دقت میکنید اون مرکز ثقل توحید و توحید اون پایه‌ای ترین اندیشه است، مهمترین اندیشه است و به تعبیر دیگر غایی ترین اندیشه است که ما باید هم بهش برسیم. بعدها در اصل این بحث ها غایی ترین اندیشه است که باید بهش رسیم. خب این اندیشه توحیدی که عرض کردیم، این اندیشه توحید اگر بست پیدا کنه اون گونه که قرآن گفته میشه تمام حقایق رو میگیره. خودش یه چیز عجیبی است. علومی داریم به همین میپردازن. رشته معقول ما در حوزه های علمیه نوعا متکفل این دسته از بحثاست، یعنی عقاید رو میگه و مرکز ثقلش هم توحیده. اونجا راحت تر میشه حرف زد. من میخوام الان یه بیانی رو بکنم، هیچ توضیحی نمیخوام بدم، میخوام بگم بدانید اینجوریه، این خبرها هست. اون دسته ای از بحثایی که تو بحثای حوزوی ما مطرحه، مثل فلسفه الهی، مثل فلسفه صدرا، حکمت متعالیه، مثل عرفان نظری، اینها متکفل این دسته از بحثان. این رو که عرض میکنم از سر تجربه مکرر در اینها میگم. باور کنید اینها رو وقتی آدم میخونه تازه میفهمه توحید چقدر گسترده دامنه. این همه قرآن و روایات دارن در این زمینه، چقدر حرف توش هست که ما خب به حداقل هاش اکتفا میکنیم. اولم سخت نیست. آقا تقاضا میکنم اینجوری نگاه کنید، سخت نیست. همین مختصر، همینقدر که انسان بدانه مبدئی دارد عالم، خدایی دارد، کافیه برای ایمان آوردن. اینجا سخت نمیگیریم، اصلا بحث این نیست. یعنی برای اینکه شروع بکنیم اصلا سخت نیست. رسول الله فرمود شما شهادت به وحدانیت حق بدید، اشهد ان لا اله الا الله کافیه. شهادت هم به رسالت بدید کافیه. اینو میگید یا اون تعبیری که رسول الله قولوا لا اله الا الله تفلحوا، این درسته. ولی این الف خیلی دنباله داره. همینی که گفته میشه لا اله الا الله خودش خیلی گسترده دامنه و جالبه تمام این بست هایی که پیدا میکنه خود دین آمده، نه یعنی حالا دیگران آمدن گفتن، نیست، همش تو دین. و آیون مثلا عرفا و فیلسوفان ما بعد از زحمتی که میشه آخرش میگه ما تونستیم تازه این آیه رو بفهمیم چی میفرماد. مثلا یه مثالی عرض کنم، مثلا قرب وریدی که تو قرآن آمده اذا سألک عبادی انی فانی قریب. خب مشا با چه زحمتی اندکی رو درست کرد.
شیخ اشراق جلوتر رفتید خیلی بهتر میتونه توضیح بده. خودش احساس نشاط میکرد که من تازه رسیدم به قرب وریدی. رسید به ملا صدرا یه جور دیگه شد، گفتن این دیگه اوج به اون قرب. حالا فهمیدیم قرب وریدی یعنی چی. این که از امام میگه به سلام الملا صدرا و ما ادراک ما الملا صدرا، تعبیری که داره ایشون به همین داره اشاره میکنه. واقعا اینجوریه، دیده که اندیشه های ناب غنی قرآنی. بعد خود ملا صدرا آخرش میگه در امت ختمی کسی پیدا شده این حلش کرده. یعنی اینجوری ان اینا. دقت میکنید چی عرض میکنم؟ میخوام بگم اینا تو خود آیات و روایات هست، نه اینکه حالا من بگم تو فلسفه هست و تو نمیدونم عرفان نظری هست. نه، اصلش اینجاست. اونجا بس داده میشه به شکل علمی میخونند، حالا خواه از بستر شهود، خواه از بستر استدلال و عقل و برهان. این راه رو طی میکنم میرسم. ولی چیه؟ خواستم اینو بگم. الان دارم میگم این ادعا نیست که میگیم آقا واقعا خیلی گسترده دامنه. میخواید بعداً برسید به عرفان نظری ببینید چه خبره. یعنی نه اینکه الان من بگم حالا میگید خب مثلا شما الان دارید ادعا شما، نه، الان وجود داره و کتاب هایی که نوشته میشه چقدر مفصل میشه و چقدر تمام ناشدنیه. باور کنید تمام ناشدنیه این اندیشه های حالا توحیدی که میگیم. حالا خواستم اینو بگم، این بحث خیلی گسترده دامنه. ما هم نمیخوایم به اون گستردگی بگیم، فقط میخوایم دو سه تا نکتهشو بگیم محور کار ما بشه، اون اندیشه برای ما جلوه بکنه، بعد بگیم خب چطور میشه مبنا برای سلوک اجتماعی باشه. اینو میخوام درست کنم. اجازه بدید از اینجا شروع کنم، از آن آیاتی که عالم رو و تمام اونچه که ما اطراف و اکناف خود میبینیم همه رو وجه الله یاد میکنه. در قرآن کریم در سوره بقره این گونه آمده، آیه 115 بقره: لله المشرق و المغرب فاینما تولوا فثم وجه الله ان الله واسع علیم. از همینجا میخوام شروع کنم این اندیشه رو. اندیشه این که هر جا نگاه میکنید جلوه خدا و وجه خداست. این تعبیر قرآن نیست که گفته شده. ببین چی میخواد بگه. آیه از اینجا شروع میکنم: فلله المشرق و المغرب. این ملکیتی که تعبیر قرآنی است و قرآن فراوان در باب ملکیت صحبت کرد، یعنی خدا له ما فی السماوات، اون چیزی که در آسمان و زمین میبینیم مال خداست. این ادبیات ملکیت همه مملوک حقا، ملک حقا. دقت میکنید این اندیشه رو دارم. این ملکیت چیه؟ ابتدایی ترین چیزی که میفهمیم میگیم این کتاب مال منه. آیا اینجا خدا اینجوری میخواد بگید ملکیت چیه؟ بنده نوعا اینایی که عرض میکنم بسیاری از بزرگان گفتم، به علامه طباطبایی دارم اشاره میکنم، از علامه میخوام از همین بحث استفاده کنم. علامه طباطبایی توضیح میده این ملکیت یه ملکیت واقعی است، این ملکیت های ما نیست. ما ملکیتمون الان من این کتاب مال منه، بفروشم دیگه مال من نیست، یعنی از من جدا میشه. دقت میکنه، درسته که الان مال من، ولی بفروشم مال من دیگه نیست، از ملکیت من در میره. یعنی اینکه واقعا حقیقتا ملک من باشه از دست من در نره نیست. علامه اصلا میگه این اعتباریه، برای گذران زندگی دنیا ما اینا رو میذاریم، این قواعد میذاریم بسیار، ولی ملکیت حقیقی چیز دیگریه. خدا ملک حقیقیش از عالم، له ما فی السماوات و ما فی الارض، هر چه در آسمان و زمین همه ملک خدا. ملکیت حقیقیه. ملکیت حقیقی اجازه بدید یه مثالی عرض کنم. این علمی که بنده دارم مال منه، از من جدا نمیشه، مال منه، علم منه. این اراده‌ای که دارم مال منه، از من جدا نمیشه، مال منه. ولی این کتابی که دارن عملاً برای گذران زندگی مادی دنیا هست، ولی مال من به معنی واقعی نیست، حقیقتا مال من نیست. ملک حقیقی آنی که از من هیچگاه جدا نشود. این چه ملکیه که من با مرگ از این نشأه که در رفتم همه رو اینجا میذارم و میرم؟ ملک نیست که. برای گذران زندگی دنیا ملک بود، بله همین هست، دیگری حق تصرف نداره، این مال منه، تو این دنیا میگیم. ولی وقتی انسان از این نشأه در میره، به رحمت خدا میره، میتونه این مال هم همراه خودش ببره؟ عملش چی؟ عمل همراه خودش میبره یا نه؟ عمل میمون.
ظاهر عمل میره، باطن عمل که در ما نشسته از ما جدا نمیشه. لیس للانسان الا ما سعی. تعبیر قرآنی رو نگاه کنید، مال انسان نیست مگر سعی و عمل او. این یعنی چی؟ یعنی برم برزخ با منه، برم قیامت با منه، در تمام مراحل با منه، از من جدا نمیشه. همون تعبیری که رسول الله به یکی از اصحاب، ظاهرا قیس معاصر باشه اگه اشتباه نکنه، دیگه در خاطرم نموند، که ای قیس تو یک چیزی داری همراه خودت، رفیقی داری، یک چیزی داری همراه خودت، هیچگاه از تو جدا نمیشه، هر جا میری با توست، از تو اصلا جدا نمیشه، با مرگ هم از تو جدا نمیشه. بعد تعبیر رسول الله اینه اگر این دوست و رفیق خوب باشه بهت خوبی میکنم، اگه بد باشه در زحمتی. بعد آخرش فرمود اونی که گفتیم هیچگاه از تو جدا نمیشه، رسول الله فرمود همین عمل توست، این عمل دیگه از تو جدا نمیشه. این میگه ملک حقیقی. خب خدا کل عالم ملک اوست، ملک اوست یعنی مال اوست، محدوده وجودی اوست، از او جدا نیست که. الان ببینید این دست محدوده وجودی منه، این پا محدوده وجودی منه، این لب محدوده وجودی منه، مال منه، من دارم استفاده میکنم. دقت میکنید از محدوده وجودی منه، از من جدا نیست. تا گفته میشه ملک حق، این تعبیری که اینجا گفته میشه، علامه طباطبایی میگه این ملکی گفته میشه ملک حقیقیه، و بلکه این ملک هایی که ما داریم معناش اینه که ذاتش مال من نیست، ولی تصرفات و استفادهش مال منه، ذاتش هیچ موقع مال من نیست. اما خدا که میگیم مالک است یعنی چی؟ ذاتش هم مال اوست. تصور کنید این جان من، این ذات من، این ملک خداست، این بدن من ملک خداست. شما که اینجا نشستید ملک خدا، هر کی، هر چه، هر کس، هر جا، دقت همه ملک خداست. چگونه ملک حقیقی؟ آن هم تمام ذات و آثار ذات. الان این جان من ملک خداست، جان شما ملک خداست، اثر جان شما هر چه هستم مال خداست، یعنی از حیطه وجودی خدا در نمیاد. این بیان رو میکنن. میدونید معناش چی میشه؟ حالا اگر گفتید کل آنچه میبینیم در هستی، کل آنچه در هستی میبینیم همه ملک خداست، یعنی احاطه وجودی حق همه عالم رو گرفته. ما این سو ایستادیم میگیم خب خدا مثلا اون جدا، اینجوری در نظر میگیم، اینجوری در نظر، ولی این نیست. ما که این به اصطلاح اون پستو رو ندیدیم اینجوریه، ولی کسی اگر اون سو رو ببینه میدونی چجوری نگاه میکنه به عالم؟ اینا همه جا همون خدا داره کار میرسه خودشه، در عین اینکه هر کس هم در حیطه خودش به تعبیر علامه طباطبایی به من ملکیت داده که بتونم از اراده خودم استفاده کنم، مالک اراده کرده ولی از ملک خدا در نرفت. این توضیح میده علامه. خب این معناش چی میشه؟ محدوده وجودی حق رو تمام هستی بگیرید. حالا بذارید من اینجوری بگم، اگر کسی چشم باطن بین داشته از درون بیاد نگاه کنه چجوری نگاه؟ الان بنده از درون بخوام خودم رو نگاه کنم و دست و پا و اینها، همه جا من هستم، حقیقت من، جان من، همه جای من هست. از درون نگاه میکنم اینجوری. شما از بیرون میتونید بگید شما رو میبینم، ذات شما رو فی الجمله میفهمم، ولی این بدن شما، این دست شماست، این پای شماست، ولی برای روح هیچ کدوم اینا فرقی نداره. این جان من نسبت به این دست و اون دست، این پا و اون پا فرقی نداره. دقت میکنه. این واضح شد. حیطه خدا در عالم اینجوریه، همه هم ملک حقیقی خدا، همه ذوات و آثار ذوات. نگاه کنید چجوری عرض میکنم این رو. تا این رو میگید این ملک احاطی خدا میشه. حالا من مثال میزنم، در این مثال ها سخت نگیرید، فقط ما اون لطفشو بگم. بنده خدایی بزرگواری برای خودش یک باغی داره، یه باغبانی هم داره. باغبان دیدیم صاحب باغ که اومده رفته میوه کنده از باغ بهش داده، آورده پیشش به عنوان احترام. او داره احترام میکنه، ولی از یک جهت
صاحب باغ چی باید بگه؟ این مال خود منه که، من مال عادی و عرفی رو دارم میگم، میخوام فضا رو روشن، این که مال منه که. ولی در عین حال میگه دستت درد نکنه که محبت کردی، ولی ملک یعنی محدوده وجودی اوست، محدوده ملکی اوست، وجودی نیست. ولی در مورد خدا محدوده وجودی اوست. لذا تا این رو گفتید هر جایی را خوب بخوای نگاه کن خدا رو باید درش دید. درسته ما چشم حق بین نداریم، ولی حقیقت اینه اونایی که چشم حق بین دارن اینجوری میبینن. بابا طاهر چی میگه؟ به صحرا بنگرم صحرا تو بینم. درسته؟ به دریا بنگرم دریا تو بینم. به هر جا بنگرم کوه در و دشت نشان از قامت رعنا تو بینم. اینجوریه. تا این ملک رو اینجوری کردی، این احاطه و این وسعت رو درست کردی، خدا واسع الاحاطه هست، این ملک خداست. ملک خدا رو نمیشه دید مگر اول خدا رو ببینیم. ملک حقیقی شد میدونی جوریه، یعنی ربط به او داره، او رو باید ببینی تا بگی این ملکه، ولی ملک نیست که. اگر خوب بخوایم بگیم این ملک نیست که تو بگی اینو من میبینم، این ملک نیست. ملک اونی که مال اوست، وصل به اوست، بنده به اوست، تا اون طرف رو نبینی اینو نمیبینی. بله ما الان این چشم حق بینی این شکلی نداریم، ولی معناش اینه. لذا قرآن اینجوری میگه ولله. بله میبینم دیگه وقت زیاد نمونده، من دارم به سرعت میگذرم. آیه 115 بقره ولله المشرق و المغرب، برای خداست مشرق و مغرب. الله میگه این مشرق و مغرب نه یعنی فقط دو جهت رو گرفته، توضیح میده یعنی تمام جهات توضیح میده. حالا رجوع کنید اینا رو میتونید ذیل همین آیه پیدا کنید، واضحه. له ما فی السماوات و الارض. تا این ملکیت رو گفتید، پس من هر جا بخوام نگاه کنم، تا بخوام ملک رو ببینم باید صاحب ملک رو ببینم تا ملک رو ببینم. که این میگه ربط به او داره، تا او رو نبینم که این نمیشه که این ملک، که این که میشه مستقل. لذا خداوند به سرعت میگه چون ملک است، پس تعبیر رو ببینید لله المشرق و المغرب اینما تولوا فثم وجه الله. پس حالا که اینجوریه ملک خداست، پس هر جا را رو کنی رو به سمت خدا کردی. تعبیر ببینید چیزی، هر طرف به هر سو کنی باید وجه الله ببینی. هر سو رو کنی وجه الله است. ما این رو به عنوان اعتقاد میپذیریم، ولی هنوز برای ما واضح نشده، در درون این رو شهود نگرد. اینا پابرجا، ولی معناش اول بفهمیم چی میگه قرآن. این حقیقتی که میگه چیه؟ تا این ملک رو درست کردی باید بشه وجه خدا. و اگر کسی این رو درست کنه، خیلی از آنچه که تو متون دینی ما هست رو میتونه بفهمه چرا اینجوری شده. یادتون هست قبلا تعبیر میکردیم هرگاه دو مؤمن با هم میخوان مصافحه کنن، دست خدا هم همینجا هست بین این دو دسته. یادتون هست این تعبیر رو کردیم که اهل بیت هر وقت به مستمند چیزی میدادند، این دست رو میبوسیدن، میگفتن دست من به دست خدا رسید. چرا؟ چی باعث شده که اینجوری شده؟ چیزی هست که باعث میشه. اهل بیت هم که دیگه اهل مثل خطا در کار نیستن، که چی میبینن اینا که اینجوری میبینن این رو که گویا خدا میگه به من بده، به من بده. و تعبیر روایت ما چیه؟ مستمند مستحق رسول خداست، از طرف خدا اومده. مستمند مستحق رسول خداست، از طرف خدا اومده. برای چی؟ رسول در چی؟ در این که به من بده، به من بده. و بعد امام که میده، دستش که به دستش میخوره این رو میده، همونجا میگه چی؟ دستم به دست خدا رسید. من فقیر نمیبینم، من خدا میبینم. بذارید باز نمونه بگم. شما این الحمدلله رب العالمین مگر نمیگید؟ الحمدلله. این همه توی سوره حمد ما چه تعبیری داریم؟ همین اول بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله. این الحمدلله میدید معناش چیه؟ الف لام رو آقایون گفتن جنس حمد یا کل حمد.
یا گفتن استغراق یا جنس، علی مضمونش اینه، یا جنس ستایش مال خداست یا همه ستایش مال خداست. همه ستایش ها مال خداست. میدونید معناش چیه؟ اگر نعمتی رو کسی به شما داد، شما رفتید سر سفره کسی نشستید، شما رو دعوت کرد، میهمان ایشون شدید، دارید غذا میخورید، این غذا رو این شخص داد. شریعت گفته هر کس از این مخلوق تشکر نکنه از خالق تشکر نکرد. این پابرجا. ولی به ما چه دستوری دادن؟ تو همین سر سفره میشینیم میگیم الحمدلله رب العالمین. چرا؟ یعنی خدایا میدونم من سر سفره او نشستم، میهمان او هستم، ولی سر سفره تو نشستم. خدا باید دیده بشه درش. و اگر خواهم خوب بگم، این الحمدلله تمام ذوات کمالی، تمام صفات کمالی، تمام افعال کمالی رو میگیره. یعنی هر فعل نیک، فعل چون هم به نیک میخوره، به کار خوب میخوره، به امر کمالی میخوره. هر فعلی دیدید، فعل نیک کمالی تا دیدید، باید بگید چی؟ الحمدلله رب، این فعل خداست. تا یک صفت کمالی دیدید، در یکی جود و سخاوت دیدید، باید بگید الحمدلله رب، این جود خداست که اینجا خود رو نشون داد. دقت کن چه عرض میکنم. تا یک ذات کمالی دیدید، باید چه بگید؟ باید بگید الحمدلله رب. این معناش میدونید چیه؟ کل هستی، هر جا میبینید باید جانب الهی رو در نظر بگیرید. همینا باعث شده ما ادبیاتی رو ما یاد دادن، ما گاهی اینا رو میفهمیم ولی باید اینا رو بیشتر تو جانمون بذاریم. من چند نمونه میگم. به ما گفتن که موقع افطار که میشه در ماه رمضان بگید الهی لک صمت و علی رزقک افطرت، یعنی سر سفره تو نشست. خب این را گفته کجا بگو؟ گفته فقط تو خونه بگو، یا گفته هر سفره‌ای که تو نشستی افطار کردی رفتی مهمانی کسی هم شو بگو الی رزقک افطرت. واضحه اینا. ما این نمازی که میخونیم به ما چی گفتن؟ گفتن که شما وقتی بلند میشید بگید به حول الله و قوته اقوم و اقعد. یعنی این بلند شدن و این نشستن همه با حول و قوه الهی، همش با خداست که ما داریم این کار رو میکنیم. باز هستم چه عرض میکنم. این معنا چی میشه؟ یعنی شما هیچ جایی رو نمیتونید پیدا کنید که درش این اندیشه توحید نباشه، این جلوه نباشه. فاینما تولوا، هر جا رو کنید رو به سوی خدایید. بله ما گاهی میگیم ماها که ناقصیم، مثلا پیش حجت خدا میشینیم، خب این جهت خدایش برای ما واضحه. وجه الله در روایت هم اومده اهل بیت وجه الله، بسیار میفهم. بعضی هم میبینید میگم من باید برم تو طبیعت ناب رو ببینم تا وصل به خدا بشم. خوش اشکالی نداره، نه هست، راست. ما گاهی چیزهایی میخوایم که ما رو تحریک کنه که به سمت خدا بریم، یعنی این حس رو پیدا کنیم. بسیار خوب. ولی معناش این نیست که فقط اینها هستن که وجه الله هستند و از این طریق میشه به خدا رسید. نه، هر جا رو کردی به سمت خدایی و باید خدا دیده بشه درش. البته دیدن خدا از این تعبیر که امیرالمومنین، این بیانی که امیرالمومنین داشت، لم اعبد ربا لم اره، من خدایی رو که نبینم نمی پرستم. بعد اون شخص سوال میکنه خدا رو چگونه دیدید؟ حضرت میگه نه با چشم سر، با چشم دل. اینا رو یادتون باشه، اینا رو نمیخوام بهم بزن، ولی واقعا باور کنید بعضی ها به لحاظ کار سلوکی به جایی مثل اینها رو میبینه، میابه، همین احساس میکنه، یعنی میبینه با خدا داره معامله میکنه، میبینه خدا رو، میبینه اینا براش واضحه. یعنی در دل همین اهل بیت میدیدن در فقیر که رسول خداست که آمده، اینا میدیدن و لذا دست رو وقتی به دست فقیر میرسید بر سر میذاریم، میگن دست من به دست خدا رسید. ولی این اندیشه رو یادتون باشه ما هممون داریم و خدا این توفیق رو به ما داد. تو نماز ما خیلی از این حقایق را گذاشت آقا سرور من. ما همه اینها رو داریم مکرر میخونیم،
میگیم تو نمازها، این رو یادمون باشه. اینا خیلی نعمته، یاد بگیریم بعضی از این اندیشه ها رو پیاده کنیم. این الحمدلله میدونید ریشه چه بحثایی سلام نباید وارد بشم. تعبیری که امام معصوم به کار میبره، تمام حمدهایی که میشود کرد توی همین الحمدلله هست، توضیح داده امام معصوم. و بعد حرف اصلیش اینه، آخر شما هر جا که میرید همه را درش خدا ببینید و خدا را ستایش کنید، خدا را ستایش کنید. و این ستایش حالا بعداً باید بحثی کرد. یادتون باشه تمام اون به اصطلاح اشعار و تمام اون متونی که میاد خدا رو ناز میده، ثنای حق میکنه، لفظ ثنا رو بخوام، ثنای حق حالت عشقی داره، اینایی که هست خدا رو ناز میده، تو چه هستی، تو چه هستی، تو چه هستی، همه این الحمدلله رو داره. معنا یک کمی اون اشعار رو بخونید حس میگیرید الحمدلله یعنی چی، اون فضای این الحمدلله درست میشه. حالا این که بشه معناش اینه، یعنی من در همه جا باید او را ببینم، در همه جا همه عالم جلوه اوست. خداوند میگه چون ملک خداست و هیتی وجودی حضرت حقه، هر جای بخواد نگاه کنه اول داره خدا رو نگاه میکنه نه دیگری رو. فاینما تولوا فثم وجه الله. چرا؟ ان الله واسع علیم، چون خدا واسع است. این واسع رو نگاه کنید، علامه طباطبایی میگه واسع ملک یا ملک ول احاطه. یعنی چی؟ به خاطر اینکه وسعت وجودی حق خدا بی انتهاست، کجاست از دست خدا در بره. واسع اون و چون واسع هست همه جا او میشه جلوه او. این رو نگاه بکنید، این قاعده کلی. ما این آیه رو گفتیم، این آیه به ما یک خط میده، یک نکته به ما میده. اون چیه؟ کل آنچه در دار هستی میبینید همه جلوه حقه. تا این رو میگید خودش یه معنا داره. خب تو خونه جلوه حقه، تو پستو هم جلوه حقه، تو جامعه چی؟ جامعه جلوه حق نیست؟ یا همه جا هست؟ چیکار باید کرد؟ چی گفت؟ میرسم توضیح میدم. خواستم بگم این مقدمه داره چه چیزی رو حل میکنه که علامه طباطبایی هم به این اشاره کرده، برای اینکه بگه سلوک اجتماعی داریم به این اشاره کرده. من انشالله اشاره خواهم کرد. ببینید چی عرض میکنم. هم اولا این نکته رو اولا بفهمیم، مسئله جلوه حق. البته همینجا بگم ما برخی از اندیشه ها رو اول میشنویم، بعد از مدتی حس میگیریم، یعنی خودمون رو در اون اندیشه قرار میدیم، بعد از مدتی در ما القاء مناسب او پدید میاد، بعد از مدت شهود میکنیم. اینا مراحلی داره، اما اصلش این واقعیتی است ما داریم. ما همین الحمدلله، این اینما تولوا فثم وجه الله واقعیتی است. باید آهسته آهسته در کار بیاد. سختم نگیرید، فقط بدانیم. الان میدانیم، هنوز تو جان ما پیاده، اشکالی هم نداره. تأکید میکنم ما نمیخوام الان از این زود نتیجه بگیم پس باید چه کرد. نه، همین رو بدانیم بیاد تو سفره زندگی ما. الحمدلله رو بدانیم بیاد، به حول الله و قوت یقوم رو بدانیم بیاد تو سفره ما. تأکید میکنم چون من واهمه دارم بعضی از اینها که گفته میشه به سرعت آدم میخواد تو حسش قرار بگیره. نمیشه، اینجوری نیست. آهسته آهسته باید بذارید یک کمی خیس بخوره، یک کمی شبهایی آدم با خدا بشینه، یک کمی بگذره، ببینید چی جوری میشه. اون موقع خیلی راحت. بذارید بهتون بگم، موقع دعا که نابترین به اصطلاح ارتباط ماست با خدا، اون موقع که دعای حقیقی میکنیم، بعضی ما این حسا رو داریم. ما یادتون باشه تو دعا این حس رو داریم. ما یعنی دعای خوب که مؤمن میکنه این حس رو داره، اونها رو تقویتش کن. انشالله ما شاید حالا نمیدونم الان که ذهنم نیست، بحث سلوک اجتماعی ما انشالله تمام شد به توفیق الهی. باید دستی از بحث ما فکر میکنم بحث دعا رو ما باید داشته باشیم، یک بار به صورت سازمان یافته بحث دعا رو بشنویم. دعا چیه و ما چه باید بکنیم، چه میشود، کجا میرسه، چه اثری داره. جزو مهمترین راههای رسیدن به خداست دعای ما. دعا حالا اونجا عرض میکنم این حس دعا رو تقویت کنید. شبها آدم بعضی موقع نفس خلوت کردنی که گاهی آدم در دل شب داره اونها هم اثر داره. گاهی
این حس اندکی، یعنی یک لحظه میاد و میره، حالت برقی میاد و میره. دقیقاً اینا خوبه، یواش یواش باش ارتباط کنیم. تأکید میکنم نشه یه دفعه آدم بخواد، ولی اینا رو بدانیم. ولی الحمدلله رو که میفهمیم دیگه، این الحمدلله که واضحه دیگه، همه حمدها مال خداست، جنس هم مال خداست، هرچه از ذات و هرچه از نمیدونم صفت و هرچه از فعل هست مال خداست. اینو تأکید میکنم تا درست بشه. این شد یک اندیشه. اندیشه دوم را شروع میکنم، میبینم وقت نداریم، یک کمی در موردش توضیح میدم. همین اندیشه توحیده، میخوام توضیح بدم این فضا رو درست کنیم، بعد برسم به نتیجه های اجتماعیش و ببینیم چه اثری داره در بحثا و عرض خواهیم کرد. اندیشه دومی هم که هست در همین فضا مطرحه، کل عالم آیت حق و نشانه حق. آیات خدا، آیات ادبیات، آیت نشانه. این آیات من برخی رو میخونم، خیلی زیاده تو قرآن، بحث آیات زیاده، ولی یکی دوتا رو الان براتون بخونم. آیه 37 غافر، هو الذی یریکم آیاته و ینزل من السماء رزقا و ما یتذکر الا من ینیب. خداوند سبحان به شما ارائه میدهد آیات خود را، نشانه های خود را. این نشانه ها چه نشانه های معجزه‌ای، علامه طباطبایی میگه میشهد، چه نشانه های تکوینی، یعنی معجزه نبی آیت حقه، نشانه حقه، ولی کل عالم، کل تکوین همه آیت حقه و خدا آیاتش رو به شما نشون میده. اندیشه آیات چیه؟ آیت چیه؟ ببینید، آیت یعنی نشانه، نشانه هم یعنی تا او رو دیدی باید به دیگری منتقل بشه. بعضی از بزرگان اصلا توضیح دادن، میدونی اصلا معنای اینا چیه؟ آیت که مثلا میگیم این درخت آیت حق، این آسمان آیت حق، این زمین، اینا تو قرآن آمده، آسمان و زمین اینا هم آیت. آیتا نه یعنی یه زمینی است و یه آیتی. ما الان میبینیم اینجوری، این زمین نشانه خداست و گاهی نشانه ها رو به شکل عقلی توضیح میدیم. برخی از بزرگان مثل از استاد جوادی حفظه الله، ایشون این توضیح رو دادن. آیت میدونید چیه؟ حقیقتش آیته، نه یعنی چیزی است که آیت هم هست، نه، اصلا حقیقت اصلیش آیت بودن اوست. و این تعیینی که میبینیم حقیقتش خودش رو به این تعیین نشونه، ولی حقیقت همون نیست که گفته شده. یعنی به تعبیر دیگر، تا میخوای او رو ببینی باید خدا رو توش ببینی. آیت که گفته میشه معناش این میشه، خداوند میگه که من آیاتم رو به شما ارائه میدم، نشان میدم که با او منتقل میشی به حق. و بعد میگه کل عالم هم آیات منه، آسمان و زمین و هرچه خلق کردن همه آیات منه، نشانه منه، نشانه منه. و بعد تعبیری که از استاد جوادی حفظه الله داشت معناش این میشه، یعنی تا میخوای او رو ببینی اول خدا رو میبینی. و این لطفی داره برای کسانی که اهل بحثای معقولند و رشته معقولند، لطفی داره. تا میخواد یکی دیده بشه میبینی تمام ذاتش همان نشانه بودنه، نه ذات دیگری دارد به اضافه نشانه بودن. این نکته. و این چیکار میکنه؟ این اینجوریه، اینجوری نیست که دنیا نشانه خدا نباشه. و همینجا زود یک سوال میشه، پس این مذمتی که خدا از دنیا کرده چیه؟ انشالله باید بهش پرداخت. تو همین بحثا ما یکی از بحثایی که باید بکنیم همینه، مذمتی کرده چیه؟ خب بحث میکنه، ولی معناش این نیست که دنیا نشانه خدا نباشه. معناش این نیست که جامعه نشانه خدا نباشه. معناش این نیست که برخی از امور نشانه نه، همه نشانه خدا، نشانه خدا، یعنی همش خدا دیده میشود. و لذا امیرالمؤمنین میفرمود من هر چیزی را میخواستم ببینم قبل از او، بعد از او، با او، در او خدا را میدیدم. تعبیر ببینید، به هر چیزی میخواستم نگاه کنم پیش از او، که معنا داره که چرا اینجوریه، چون حیث مبدئیت من.
بعد او چون حیث رجعت داره به سمت خدا، با او هو معکم اینما کنتم، در او همین آیت بودن، خدا رو میدیدم. یعنی تا میخواد دیده شود اول خدا دیده میشود در او، اول خدا، به تعبیر دیگر پیش از او، با او، در او، بعد از او، همش اول باید خدا دیده بشه. ببینید اینجوری به این معنا داره، یعنی همون جایی هم که باید ببینید اول اون باید دیده بشه. اول این هویت آیتی است که برخی از اساتید فرمودن. اگر این رو هم درست کنید میشود نتایجی گرفت. من به همین مقدار اکتفا میکنم چون دیگه وقتی نیست. انشالله استفاده خواهیم کرد از مداح بزرگواری که میاد و انشالله در وصف اهل بیت و در باب اهل بیت انشالله ما رو به فیض خواهند رساند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.